سلام، مستر سیگنال هستم. تاریخ 27/2/2025 ساعتم 12:32 به وقت ایرانه. یه سیگنال داریم، سیگنال خیلی مهمیه چون بازار تو شرایط خیلی حساسیه. تقریبا یک 20 روز 25 روز خیلی خسته کننده رو داشتیم و بازار رنج شده بود جوری که اصلا قابل معامله نبود، نوسان خاصی نداشتیم. اما بریم ببینیم سیگنالمون چیه، داستانش چیه و چه اتفاقی قراره بیفته، در چه شرایطی هستیم. خب همون جور که داخل تصویرم دارید میبینید کانال تلگراممون که سیگنال رایگان میتونید داشته باشید. 2 روز پیش تاریخ 25 ساعت 9:56 شب براتون این سیگنال رو من فرستادم. تصویرش رو میبینید لحظه‌ای که سیگنال فرستادم بازار کجا بوده، نقطه ورود، استاپمون، تارگتمون و اینجا جزئیات کامل سیگنال. معامله شورت با لورج 10 حالت کراس روی آدا و نقطه ورودمون تارگت یکمون که ریوارد یک ماست، تارگت 2 3 4 5 که در نهایت تارگت آخرمون ریوارد 3 رو میتونه برامون داشته باشه. یعنی معامله در نهایت ریوارد 3 رو میتونه برای ما داشته باشه و استاپمون که مشخصه کجاست. اما بریم روی چارت و ببینیم وضعیتش به چه صورته. همونجور که داخل تصویر دارید میبینید روی چارتمون معامله هنوز فعال نشده و اینجاست و نقطه ورودمون هم اینجاست، با نقطه ورودمون فاصله داره. اما میخوام بهتون بگم چرا من این سیگنال رو فرستادم و استراتژی F25 اینجا چجوری کار میکنه، من چی رو دیدم، چجوری ستاپ F25 برای من شکل گرفته. اگر در جریان ستاپ F25 استراتژی F25 نیستید حتما داخل چنل دوره X3 رو ببینید. استراتژی شخصی خودم استراتژی F25 رو بهتون آموزش دادم. اول از همه بهتون بگم که محدوده‌ای که من برای معامله الان در نظر دارم اینجاست، این سقف و نهایت این شادوی پایین رو میبینید اینجا. این میشه محدوده معامله من. یعنی ما اول میایم محدودمون رو مشخص میکنیم. این محدوده‌ای که من مد نظرم و معامله داشته باشم در حال حاضر. و نکته بعد این محدوده اینجا رو میبینید، یک کف اینجا ما داشتیم که با قدرت خوبی شکسته شد. این حرکت واسه ما مهم بود و بعد از شکسته شدن این کف ما دنبال ستاپ F25 هستیم. الان دنبال اینیم که معامله کنیم. اینجا دیگه خیلی ساده است. اولین کاری که میکنیم چیه؟ میایم فیبوناچی رو از بالاترین نقطه‌ای که اینجا داریم به این پایین ترسیم میکنیم. یعنی 2 روز پیش که بهتون سیگنال دادم همینجا بود بازار، حالا تا الان تغییری نداشته و از این بالا به این پایین ترسیم کردم. مووینگ اوریجمون هم که MA25 فعاله. الان یکم اومده پایین. دیروز نه 2 روز پیش که سیگنال بهتون دادم دقیقاً با نقطه ورودمون همپوشانی داشت، روی نقطه بود و خب ستاپمون شکل گرفته. دقیقاً اون تاییدیهایی که می‌خواستیم رو داریم. نقطه ورود ست شد، استاپمون پشت خط یک فیبو، این خط زرد رنگ. من این باکس آبی رو پاک کنم که بهتر ببینید. پشت این خط زرد رنگ باید میذاشتم. چرا این اختلاف کوچیک رو نذاشتم؟ چون نباید تا اینجا بیاد بالا. اگر بخواد این بالا رو ببینه، این بالای خط زرد رنگ، خط یک فیبو رو هم میتونه هانت کنه، میتونه استاپمون رو بزنه، پس تفاوتی نداره. اما یه نکته کنکوری میخوام بهتون بگم، خیلی خیلی مهمه این نکته. استاپ این معامله میتونست پشت این سقف، پشت این باکس باشه، اما این جاییه که احتمال هانت شدنش خیلی زیاده. یعنی خیلی ها میان استاپشون رو پشت همین میذارن و اینجا هانت میشن. ما اینجا نمیذاریم استاپمون رو و استاپمون باید پشت خط یک میذاشتیم. اما چون از نظر پرایس اکشن و حرکتی که اینجا داریم و MA که اینجا قرار گرفته، این حرکتی که مارکت براش میتونیم پیش بینی کنیم، مثلا سناریو بچینیم، نهایت باید بیاد مثلا اینجا رو ببینه، این سقف رو ببینه، یک کوچولو بالاترش رو ببینه. نباید بیاد استاپمون رو بزنه یا خط یک رو ببینه، خط یک فیبو رو ببینه و تاچ کنه. پس به خاطر اینه که استاپمون رو یکم کوچیک‌تر گذاشتیم و از طرفی استاپمون رو پشت این باکس نذاشتیم، پشت این بیس نذاشتیم، پشت این سقف نذاشتیم. حالا اسمش هر چیزی که میخوایم بگین و من اینو فیبو رو پاک کنم یکم خلوت بشه. یه
علامت کوچیک براتون بزنم. این دایره نارنجی رنگ رو ببینید، منظورم این گره معاملاتیه. یعنی خیلی میان استاپشون رو پشت این میذارن، منم میتونستم بذارم اما این احتمال هاند شدنش خیلی زیاده، به خاطر همین اینجا نذاشتم و استاپ مطمئن ترا. استاپمون خیلی استاندارده، خیلی استاندارد و خوبه. و نقطه ورود و تارگت خروجمون که روی ریوارد 3 ست شده. قبل از اینکه به این کف برسه، چون این حرکتی که اینجا ما داریم بیاد اینجا اصلاح بزنه، احتمالاً این حرکت تا همین پایین رو داشته باشه، یعنی تا این پایین رو ببینیم. اما ما قبل از این کف ریوارد 3 مون رو میگیریم و از معامله میایم بیرون. حالا بازار ممکنه بیشتر بریزه، نمیدونم، ممکنه اصلا تا اینجا نریزه، نمیدونم. میخوام بهتون بگم چه اتفاقاتی رو ما میتونیم سناریو براش ببینیم، یعنی چه چیزایی رو میتونیم انتظار داشته باشیم. خب معاملمون که هنوز فعال نشده، میخوام بهتون بگم چه جوری ما ممکنه استاپ بخوریم. این حرکت اینجا رو میبینید، اینجا باید خیلی سریع، یعنی دیگه زیاد نباید طول بکشه. من اینجا یه علامت براتون بزنم، اینو میبینید، این نباید خیلی طولانی بشه، مثلا تا اینجا بیاد تا اینجا بیاد. خب باید همین امروز نهایت تا مثلا فردا صبح اومده باشه بالا، یعنی این محدوده رو نباید ببینه، نباید اینجا بیس درست کنه، نباید باکس درست کنه. خب اینجا نباید این حرکت رو بزن، باید شروع کنیم به اصلاح دادن و بیاد بالا به سمت مووینگ اوریج و نقطه ورودمون. اگر این حرکت رو انجام بده طبق استراتژی F25 سناریو ریزشی که داریم، احتمال زیاد اتفاق میفته و حداقل تا ریوارد 2 ما، یعنی همین کف، همین جایی که الان بازار هست، تا این محدوده رو میتونه بیاد. یعنی اینجا جاییه که ما میتونیم تصمیم گیری کنیم که آیا با ریوارد 2 خارج بشیم، سیو سود بزنیم، نزنیم، چی کار کنیم. البته من فکر میکنم اگر اینجا خیلی نمونه و نقطه ورودمون رو تاچ کنه و به سمت پایین برگرده، خیلی پرقدرت برگرده و زیاد درگیر این نشیم که اینجا مثلا بخوایم سیو سود بزنیم یا تصمیم گیری داشته باشیم و ریوارد 3 مون رو بگیریم. حالا ما نمیدونیم دیگه چه اتفاقی میفته. الان قبل از اینه که معامله فعال بشه و ما فقط سناریوها رو داریم بررسی میکنیم. اما اگر بخواد استاپ بخوره، اینجا یکم صبر میکنه، یک محدوده رو شکل میده، یه باکسی درست میکنه، بیسی درست میکنه و این بیس به سمت بالا شکسته میشه. با توجه به اینکه مووینگ اوریجمون اینجاست، باید مووینگ اوریج رو رد کنه. مووینگ اوریج تایم فریم 4 ساعته هم هست، خیلی قویه. یعنی اینجا اگر بخواد استاپ ما رو بزنه، به احتمال زیاد با یک کندل ماریبوزو، یک کندل بسیار قوی میاد استاپ ما رو میزنه و مثلا همچین حرکتی در این حد حرکت مثلا قوی باشه، ممکن اتفاق بیفته و اینجوری ما استاپ بخوریم. پس بهتون گفتم اگر معامله فعال بشه ما چجوری تارگتمون رو قراره بگیریم و استاپ هم بخوایم بخوریم به چه صورته و چرا این معامله ست شده، استراتژی F25 چجوری کار میکنه، نقطه ورود، استاپمون، تارگتمون بر چه اساسیه. و معاملمون هم هنوز فعال نشده، ممکنم هست فعال نشه، یعنی ممکن همینجا مستقیم به سمت تارگتمون بیاد. اگر این اتفاق بیفته قبل از نقطه ورودمون به سمت تارگتمون بیاد، ریوارد 3 رو ببینه، این معامله دیگه برای من کنسله، مگه اینکه شرایط بازار رو اون لحظه ببینم اتفاق خاصی بیفته، چیز دیگه‌ای ببینم که بخوام معامله رو همچنان نگه دارم با همین نقطه ورود، با همین استاپ، با همین تارگت. در غیر این صورت اون موقع معامله کنسل میشه و میبینیم دیگه چه اتفاقی میفته. الان قبل از معامله است و پارت اول ویدیومونه. بهتون گفتم که همیشه پارت 1 توضیحاتش بیشتره، چون میخوام بهتون بگم چرا ما این معامله رو داریم میگیریم. خب توضیحات اول کار و قبل از اینکه معامله فعال بشه رو بهتون دادم. بریم بیایم، احتمالاً زمانی که معامله فعال بشه بیام. اگر اتفاق خاصی نیفته یا اینکه مثلا معامله ممکنه اون لحظه‌ای که فعال میشه خیلی سریع تارگت بزنه، فرصت نشه ویدیو بگیرم، خب شرایط متفاوته. اما سعی میکنم معامله فعال شد بیام ویدیو بگیرم و شرایط رو توضیح بدم در چه حالت هستیم و چه اتفاقی داره میفته و چه اتفاقی محتمله بیفته و راجبش صحبت کنیم. پس بریم ببینیم چی میشه.
تاریخ 2/3/2025 هستیم، ساعت هم 6:27 عصر به وقت ایرانه. اومدم سراغ معامله و داخل کانال تلگرام بهتون گفتم این سیگنال دیگه کنسله، اوردر رو کنسل کنید و این معامله رو دیگه نمیخوایم بگیریم، دیگه برامون اعتبار نداره و به نقطه ورودمون هم نرسید. اما میخوام بهتون بگم چرا دیگه اعتبار نداره، چرا باید کنسلش کنیم، چه ریسک هایی رو داریم و استراتژی F25 اینجا به ما چی میگه و چجوری به ما میگه که باید معامله رو کنسل کنیم، دیگه این معامله رو نباید بگیریم. اول از همه چی من کانال تلگرام بهتون نشون بدم که سیگنال رایگان رو دریافت میکنید. براتون تو ویدیو چند دقیقه قبل‌تر هم بهتون نشون دادم که تاریخ 25م این سیگنال ارسال شده و تقریبا یه هفته طول کشید، خیلی طول کشید، اصلا نباید این اتفاق میافتاد و چون اعتبار داشت، هنوز سناریو اعتبار داشت، ما صبر کردیم. اما الان دیگه ارزش صبر کردن نداره. سیگنالمون رو دیدین، تاریخ و ساعتش مشخصه و امروز 2 مارچ ساعت 6:10 براتون نوشتم که پوزیشن فعال نشد و سیگنال رو کنسل کنید. منتظر سیگنال جدید باشید. میخوایم سیگنال جدید داشته باشیم. چی شد که من کنسل کردم؟ همونجور که میدونید مووینگ اوریج MA25 داخل استراتژی F25 خیلی مهمه. استراتژی F25 یکی از ستونهای اصلیش این مووینگ اوریجه. زمانی که من سیگنال رو براتون ارسال کردم مووینگ اوریج ما روی نقطه ورود ما بود، اما این حرکت اول اینکه به سمت پایین به سمت تارگتمون اومد که گفتم اگر تارگتمون تاچ بشه، یعنی این پایین که تاچ نشده، این سناریو دیگه برای من ارزش نداره و این معامله رو دیگه نمیگیرم. این اتفاق نیفتاد ولی تا نزدیکاش اومد، اما بازم اوکی بود. چی شد که دیگه این معامله برای من ارزش نداره؟ اینقدر حرکت کند بود و اینجا موند که مووینگ اوریج اومد پایین. الان ببینید مووینگ اوریج 4 ساعته که اینجا برای ما با نقطه ورودمون هم پوشانی داشت، اومده اینجا قرار گرفته. خب اینجا اگر بخواد به سمت نقطه ورود ما بره، مووینگ اوریج رو رد میکنه، قطعش میکنه و دیگه اون سناریو دیگه ستاپ F25 دیگه شکل نمیگیره. ممکنه با یه ستاپ دیگه بتونیم دوباره شورت بگیریم اما چون لایو تریدای ما، سیگنالای ما به خاطر اینه که ما این استراتژی F25 خوب یاد بگیریم، اینو باید بدونید که چرا ما کنسلش کردیم. اینو باید کنسل میکردیم چون F25 به ما میگه اینو رد کنه، این مووینگ اوریج رو رد کنه، دیگه اعتبار نداره. اونطور که بهتون دارم میگم این اعتبار نداره. اگر رد کنه و به سمت نقطه ورودمون بره، به احتمال زیاد استاپمون رو میزنه. یک اتفاق افتاده که خیلی مهمه، نکته کلیدیه که میتونه باز همین سناریو اعتبار داشته باشه اما ریسکش بیشتره. اینجا مووینگ اوریج 4 ساعته رو ما داریم. من براتون علامت بزنم. مووینگ اوریج 4 ساعتمون اینجاست و مووینگ اوریج دیلی روزانه رو میخوام الان بهتون نشون بدم. و اما مووینگ اوریج روزانه الان این بالاست، یعنی یک گپی از این دایره نارنجی رنگ تا مووینگ اوریج روزانه وجود داره که همون هولوش نقطه ورود ماست. ممکنه بازار حرکت کنه برسه به مووینگ اوریج روزانه، نتونه ردش کنه که نزدیک نقطه ورود ماست و دوباره به سمت پایین بیاد و تارگت بده. این اتفاق ممکنه. میتونید این ریسکو داشته باشید ولی من ترجیح میدم این ریسکو نداشته باشم. این همه موقعیت تو بازار است، چرا باید این ریسکو انجام بدم؟ پس این گپ، این فاصله که بین مووینگ 4 ساعته و روزانه هست، این همون محدوده میتونه باشه که بازار بیاد بازی کنه، معامله ما هم فعال بشه و این سناریو ریزشی ادامه داشته باشه. ولی برای ما دیگه جذاب نیست و میخوایم معامله دیگه ای رو داشته باشیم، چارت دیگه ای رو ترید کنیم، تایم فریم دیگه ای رو ترید کنیم. شما این حرکتی که الان بهتون گفتم مثلا 4 ساعت با روزانه، ممکنه بین 5 دقیقه با 15 دقیقه داشته باشید، 5 دقیقه با 1 ساعت داشته باشید، 1 ساعت با 4 ساعت داشته باشید. همه اینا شدنیه. بهتون گفتم تو همه تایم فریم ها میتونید کار کنید و این معامله و این سیگنال رو من داخل تایم فریم 4 ساعته دیده بودم و به خاطر همینم انقدر طول کشید. البته که نوسان چیزی که میخواستم نبود، خیلی زودتر میتونست تکلیف مشخص بشه، خیلی طول کشید.
اما ستاپ داخل تایم فریم 4 ساعته بوده. ما نمیتونیم بیایم تو تایم فریم دیگه دوباره دستکاریش کنیم و برای خودمون دلیل و منطق بیاریم نه حالا به خاطر این صبر کنیم. نه، استراتژی F25 به ما گفت این معامله فعال نشد، دیگه سناریوش اعتبار نداره. امیدوارم متوجه کنسل شدن معامله شده باشید و بدونید که استراتژی F25 چجوری کار میکنه و چرا ما حاضر نیستیم یه سری ریسکا رو انجام بدیم و میریم سراغ معامله بهتر، موقعیت بهتر و باید از یه سری از معاملات یاد بگیریم بگذریم. همه معاملات لازم نیست تجربه کنیم، یه جاهایی باید یاد بگیری بگذری. اگر بتونی بگذری میتونی اول حسابتو حفظ کنی، جلوی ضرراتو بگیری و بعدم میتونی سودهای خیلی خوب رو تجربه کنی. مرسی که همراه من بودید و این معامله رو هم با من تجربه کردید. درسته فعال نشد، سود نشد، ضرر نشد، هیچ اتفاقی نیفتاد، ولی داخل همین معامله شما متوجه شدید که استراتژی F25 همچین حالتی ممکنه براش پیش بیاد و این حالت پیش اومد ما ترید نمی کنیم. اگر استراتژی F25 رو استفاده نکردید، نمیدونید داستانش چیه یا نیاز دارید آموزش ببینید، داخل کانال یوتیوب دوره X3 من آموزشش رو گذاشتم. استراتژی شخصی خودمه، تمامی سیگنال‌ها رو با همین استراتژی دارم براتون ارسال میکنم و خیلی استراتژی ساده، جذاب و کاربردیه که بارها داخل سیگنال‌ها دقتش رو دیدین و دیدین که چجوری میتونیم استفاده کنیم و تایم فریم خاصی نداره، تو هر تایم فریمی میتونید استفاده کنید. امیدوارم بهترین نتیجه رو از استراتژی F25 بگیرید و منتظر سیگنال های بعدی باشید که بتونیم با هم دیگه ترید کنیم، هم آموزش ببینیم که هدف اول من آموزش شماست که ببینید این سیگنال ها چجوری کار میکنن، استراتژی F25 چی کار میکنه و در کنار اون بتونیم با همدیگه سود بگیریم از بازار و یه قدم رو به جلو بریم. حواستون به پیج اینستاگراممون باشه، کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، کامنت و لایک فراموش نشه. نظری، ایده‌ای یا در مورد همین معامله اگر چیزی به ذهنتون میرسه حتما برای من کامنت کنید، من میخونم، لازم باشه براش ویدیو اختصاصی میسازم. مخلص شما، تا ویدیوی بعدی.